اگر فکر میکنید که افراد ثروتمند و مشهور همیشه دوست دارند ثروت خود را به رخ بکشند، سخت در اشتباهید. این شخصیت نه تنها در مورد سبک زندگی خودش، بلکه در مورد سبک زندگی و اتفاقات کل ملتش هم میخواد مخفی بازی در بیاره. اگر تا به حال حدس نزده اید، ما در مورد کیم جونگ اون، دیکتاتور میلیاردر نچندان دوست داشتنی کره شمالی صحبت میکنیم که همچنین جوانترین رهبر جهان هم هست. کیم جونگ اون که در ثروتی خارق‌العاده متولد شده است، سبک زندگی میلیاردی یک سبک زندگی لوکس و ممتاز دارد. کیم جونگ اون با مجموعی از بهترین ماشین‌های لوکس و لباس‌های منحصر به فرد طراح خود را به عنوان یک از ثروتمندترین دیکتاتورهای جهان بر سر زبان‌ها انداخته است. این ویدیو شما را در زندگی مجلل یکی از قدرتمندترین افراد جهان، از گردش‌های شخصیش در جزیره گرفته تا کاخ‌های بزرگش می‌برد. برویم و بدانیم که چرا کیم جونگ اون اینقدر ثروتمند است. اکثر ثروت کیم جونگ اون از مالکیت خانواده او بر منابع معدنی و طبیعی کره شمالی است. او همچنین دارای مجموعه عظیمی از سرمایه‌گذاری‌های بین‌المللی از جمله املاک لوکس در سنگاپور و سرمایه‌گذاری در املاک و مستقلات در هنگ کنگ است. اما اکثریت ثروت کیم جونگ اون را میتوان به کنترل او بر اقتصاد کره شمالی نسبت داد. ببینید که کیم جونگ اون رهبر عالی کره شمالی و رئیس حزب کارگران کره است. او سومین نسل رهبر خاندان کیم است و در سال 2011 این مقام را بر عهده گرفته است. کیم جونگ اون به عنوان یک رهبر قدرتمند و در عین حال غیر قابل پیش بینی شهرت پیدا کرده است که میل شدیدی به مدرن کردن ارتش کره شمالی دارد و در عین حال هم کنترل شدیدی بر کشور دارد. تخمین زده می شود که دارایی ثروت خالص او حدود 5 میلیارد دلار است که از طریق امپراتوری های تجاری خانواده‌اش جمع آوری شده است و توسط مجله فوربس در سال 2018 به عنوان 36مین فرد قدرتمند جهان در رتبه بندی قرار گرفته است. 5 میلیارد دلار فقط دارایی خالص گزارش شده یا ادعایی است. گفته می شود که دارایی واقعی او می تواند صدها میلیارد دلار باشد. تعجب آور نیست، زیرا گمان می رود دولت کره شمالی نیز به طور فزاینده‌ای در تجارت بین المللی تسلیحات ارتش درگیر شده است. و می دانید که این به چه معناست؟ منبع دیگری از ثروت برای کیم جونگ اون علاوه بر این رژیم کیم شناخته شده است که تعدادی از کشورها از جمله چین کمک‌های مالی دریافت کرده است. با وجود تحریم‌های بین‌المللی، کیم جونگ اون امپراتوری تجاری گسترده ایجاد کرده و سرمایه‌گذاری‌های قابل توجهی در خارج از کشور انجام داده است. او همچنین به کالاهای لوکس مانند قایق بادبانی، جت شخصی و ماشین‌های گران قیمت علاقه دارد. از سفرهای مکرر به مکان‌های تفریحی لوکس مانند سوئیس لذت می‌برد. ثروت او به او اجازه می‌دهد تا با کاروانی از لیموزین‌های زرهی، هلیکوپترها و جت‌های شخصی سفر کند. کیم جونگ اون همچنین به ژنرال‌های ارشد خود کالاهای لوکس، اتومبیل‌های گران قیمت و حتی سلاح‌های مضر را برای وفاداری آنها ارائه می‌دهد. همچنین کاخ‌ها و جزایر کیم جونگ اون دیکتاتور تجملگرا بنا به گزارش‌ها نه یکی نه 5 تا بلکه 17 تا قصر در کره شمالی دارد. اقامتگاه‌های کیم جونگ اون دارای پیشرفته‌ترین تدابیر امنیتی است و گفته می شود که مجهز به آخرین فناوری از جمله شبکه‌ای از تونل‌ها و آسانسورهای مخفی است. گفته می شود که داخل آنها به شکلی مجلل تزیین شده و مملو از اقلام لوکس از عتیقه‌جات گرفته تا آثار هنری مبلمان گران قیمت و حتی سینما هستند. همچنین دیوارهای این 17 تا قصر دارای مواد بتنی است که با سر پوشانده شده است و در صورتی که کشور دیگری تصمیم به پرتاب بمب اتمی بگیرد، یگانهای نظامی متعددی برای حفاظت از مقر وجود دارند. آنها در اطراف مجتمع مستقر هستند و با مقیاس عظیم از سلاح‌های متعارف پر شده‌اند و کل مناطق دارای لایه‌های امنیتی اضافی است. از 17 تا قصر بگذریم، میرسیم به جزیره کیم جونگ اون.
بر اساس گزارش‌ها این رهبر متعدد دیکتاتور یک جزیره نیز دارد. برخی از عکس‌های هوایی تفرجگاهی را در جزیره‌ای از کره شمالی در نزدیکی وونسان نشان می‌دهند که کیم جونگ اون در آن بهترین الکل و غذا را میل می‌کند. بر اساس گزارش‌ها این جزیره دارای یک فرودگاه خصوصی و یک قایق تفریحی با سرسره‌های آبی در پشت آن است. این بدان معناست که رهبر کره شمالی می‌تواند تقریباً به هر نقطه از جهان به طور همزمان و بدون هیچ توقفی سفر کند. پرچمدار و تنها شرکت هواپیمایی کره شمالی را اداره می‌کند. کیم جونگ اون مجموعی از قایق‌های تفریحی لوکس دارد که برای یک پادشاه مناسب است. گفته می‌شود قایق بادبانی کیم جونگ اون یک کشتی به طول 100 متر است که دارای بالگرد، عرش‌های متعدد و امکانات رفاهی لوکس است. ارزش این قایق بادبانی چشمگیر 7 میلیون دلار تخمین زده می شود و برای بازدیدهای رسمی دولتی و سفرهای تفریحی استفاده می شود. شایع شده است که او چندین کشتی کوچکتر هم نیز دارد که طول آنها از 40 تا 50 متر است. احساقات بر این است که از این قایق‌های تفریحی برای سفرهای خصوصی و گشت و گذار استفاده می شود. این فقط فرارهای مجلد او در دریا نیست، بلکه طعم مجلد او در جاده ها است که سبک زندگی مجلل میلیاردری او را نشان می‌دهد. کیم جونگ اون در حال حاضر تخمین زده شده است که بیش از 100 خودروی لوکس داشته باشد و مرسدس بنز برند خودروهای لوکس مورد علاقه او است. گفته می شود پدر کیم جونگ اون به او اجازه داد در سن 7 سالگی شروع به رانندگی کند. خودروهای کیم جونگ اون نه تنها نمادی از قدرت و ثروت او هستند، بلکه هدفی عملی نیز دارند. از ماشین‌های او می‌توان برای حمل و نقل او و همراهانش در کمال راحتی و لوکس استفاده کرد. وجود ناوگانی از خودروهای لوکس که با امنیت پیش از حد سفارشی شده‌اند به کیم جونگ اون امکان می‌دهد بدون هیچ نگرانی در سراسر کشور سفر کند. حتی در حال رانندگی با ماشین‌های سفارشی خود در اطراف پیونیانگ دیده شده است. اتومبیل‌های او گواهی بر سبک زندگی عجیب و غریب او هستند و مجموع اتومبیل‌های او مطمئناً رشد خواهند کرد. اما یک چیز مسلم است، آنها به هر کجا که برود سر خود را برمیگردانند. همچنین کلکسیون ساعت‌های لوکس او بیش از 8 میلیون دلار ارزش دارد. پدر او کیم جونگ ایل نیز به خاطر علاقه‌اش به ساعت شناخته شده است. کیم جونگ اون با ثروت عجیب خودش کارهای زیادی رو میتونه انجام بده، اما اینها فقط بخشی از کارهایی بودن که او انجام داده است و بیشتر هم هست. خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید، نظراتتون رو هم بنویسید و کانال لاکچری شو رو هم دنبال کنید. فعلا